درود، درود و صد درود خدمت همه همراهان همیشگی و غیر همیشگی که امروز ما میخوایم در خدمتشون باشیم و در کنارمون خواهم بود. دراپ شیپینگ، MLM، هرمی، افیلیت. امشب میخوایم اینا رو با هم دیگه بررسی بکنیم، تاپیک هایی که خیلی از عزیزانی که اینجا نشستن مطمئنم و عزیزانی که ما رو میبینن قطعا زیاد اسمش رو میشنوم، ولی ممکنه مثل خود من که قبل از شروع این بیزینس فقط در حد اسم اینا رو میدونستم و درک روشنی نداشتم ازش، خب براشون خیلی جای سوال باشه و ما امشب تصمیم گرفتیم که یه مقدار موضوع لایومون رو حرفه‌ای ترش بکنیم، یه مقدار آموزشیش بکنیم در اصل و بیایم این سوالا رو برای شما عزیزان که همراه ما هستید، این لایو رو الان میبینید، در کنارمون هستید یا بعداً قراره ریپلیش رو واچ بکنید، توضیح بدیم. همکارای عزیز من کنارم هستن که کمک بکنن تو پروسه بهتر فهموندن این قضیه. خب بدون اتلاف وقت و با عرض درود مجدد خدمت عزیزانی که از روی اینستاگرام هم دارن بالا میان رو پیج های همه ما، میریم که شروع کنیم لایو امروز رو. نفر اول MLM میخواد، راجبه MLM میخواد برام توضیح بده، فرناز عزیز، تا ببینیم MLM چی هستش و بعد اون موقع ببینیم چی جوریه که هر کدوم از این مدل هایی که امشب قرار راجبش صحبت بشه، امشب یا امروز قرار راجبش صحبت بشه، چه تفاوت هایی با بیزینس ما داره و چرا بیزینس ما دقیقاً MLM یا دقیقاً دراپ شیپینگ یا دقیقاً فرانچایز نیستش. ممنون میشم فرناز جون. خواهش میکنم. سلام میکنم به همه دوستان و عزیزان. مرسی که تو لایو همراه ما هستید. در مورد شرکت های مالتی لول مارکتینگ، این نوع شرکت های مالتی لول مارکتینگ شرکت های بسیار با سابقه هستند و 100% این شرکت ها قانونی هستند و رشد خیلی زیادی رو کردن. از جمله شرکت های خیلی معروفی که توی این سبک بیزنس دارن کار میکنن شرکت پریمیر هستن که یک شرکت در زمینه فایننس کار میکنه و آمریکایی هستش. این شرکت های مالتی لول مارکتینگ رشد بسیار بالایی کردن. چرا؟ چون هم محصول دارن و هم امکان داشتن بیزینس رو برای افراد فراهم میکنن و فردی که وارد این نوع بیزینس میشه اگر فرد دیگه رو وارد بیزینس کنه و شرکت از طریق اونها درآمد داشته باشه، در واقع بهشون کامیشن تعلق میگیره. از یه جهاتش بیزینس ما شبیه بیزینس های MLM ولی تفاوت های خیلی بزرگ و اساسی داره. اولین تفاوتی که میخوام بهش اشاره بکنم اینه که تو شرکت های مالتی لول مارکتینگ چه خدماتی چه در واقع چه محصول ارائه بدن، افراد که وارد بیزینس میشن موظفن به طور مداوم، به طور همیشگی هر ماه یا هر 3 ماه یک بار اون محصول رو خریداری بکنن یا اینکه ممبرشیپ پرداخت بکنن. ولی تو بیزینس ما همونطور که همه میدونیم هیچ ابلیگیشنی وجود نداره و ما در زمان ورود یک بار سرمایه گذاری میکنیم و همین و ممکنه به دلخواه کسی بخواد بعداً سرمایه رو بیشتر کنه ولی هیچ ابلیگیشنی وجود نداره. تفاوت دومی رو که میخوام بهش اشاره بکنم نحوه کامیشن دهی است. تو نحوه کامیشن دهی تو بیزینس ما همونطور که بارها همه صحبت کردیم به صورت یک پتنت و یک نوع اختراع ثبت شده و نمونه این کامیشن دهیش در هیچ بیزینس آفلاین و هیچ بیزینس آنلاینی وجود نداره. در بیزینس های MLM نحوه کامیشن دهی افراد این که وقتی افراد به یک سطح درآمدی میرسن، برای اینکه بتونن اون سطح درآمدیشون رو حفظ کنن، شرکت براشون یک گل تعیین میکنه. به طور مثال میگه باید ماهیانه مثلا 30 تا از این محصول رو بفروشن. اگر به هر دلیلی شخص نتونه به اون گل رو تاچ کنه و نتونه به اون گلش برسه، داون میشه، یعنی باید بیا تو لولای پایینتر شروع بکنه. ولی تو بیزینس ما همچین چیزی نیست. اگر شخص به هر دلیل مشکلات فردی یا هر مشکلی که داشته باشه نتونه حتی 1 سالم فعالیت کنه، اگر بعد از 1 سال برگرده با همون لول کامیشن دهی که بوده، با همون رنکی که بوده 2 مرتبه شروع به کار میکنه. نکته بعدیش اینه که تو بیزینس های MLM که افراد موظفن خودشون محصول رو تبلیغ کنن
افراد باید اینو تو سوشال مدیا تبلیغ کنن یا باید تو مکانایی که به این محصول و خدمات احتیاج دارن مراجعه کنن و اون در واقع اون محصول و خدمات رو خودشون تبلیغ کنن. تو بیزینس ما همونطور که ما همه بارها صحبت کردیم که ما هم محصول داریم ولی هم خدمات. ما هیچ کدوم از ما در قسمت محصول دخیل نیستیم. تمام و واقعا یکی از زیبایی های بیزینس ما اینه که تمام قسمت در واقع فروش محصول، اینونتوری، خدمات پس از فروش همش توسط شرکت مادر انجام میشه. ما فقط نحوه در واقع اون آموزش بازاریابی رو ما به تبلیغ میکنیم. و نکته آخری که میخوام اشاره بکنم مسئله بازنشستگیه که تو بیزینس ما این افراد بعد از یه مدتی که فعالیت توی این بیزینس به درآمدهای بازنشستگی میرسن که ولی اصلا این مورد توی شرکت‌های MLM وجود نداره. مرسی. خیلی عالی، متشکرم فرناز عزیز، توضیح کامل و عالی بودش. اگر عزیزان چیزی میخوان اضافه کنن اضافه کنیم، در غیر صورت بریم سراغ پریناز عزیز. خیلی عالی. پریناز جون شما لطف کن راجع به هرمی، میبخشید میونه کلام خواهش میکنم. فقط میخواستم یه سلام بکنم و اتفاقا یه سوالیه که خیلی ها میپرسن. مرسی از توضیحات فرناز جون. میخوام بگم که ما به چند دلیل مختلف اصلا سیستم هرمی نیستیم. توی سیستم های هرمی فقط افراد موظفن که افراد دیگه ای رو بیارن و که تعدادشون بیشتر باشه بهتره، ولی خب میدونیم که سیستم هرمی کاملا یه سیستم غیرقانونی می باشه و توی کشورهای امریکا، اروپا، کانادا کلا میتونم بگم اکثر کشورها کاملا غیرقانونی هستش و مخصوصا برای ما مهاجرایی که اومدیم، بالاخره هر کسی به یک دلیلی از کشور خودش خارج شده برای زندگی بهتر، آرامش بیشتر، هیچ وقت نمیایم اقامت خودمون رو به خطر بندازیم، برای اینکه کاملا غیر رسمی و غیر قانونی هستش. در سیستم‌های هرمی هیچ وقت سند و مدرک وجود نداره، ولی همونطوری که میدونیم بیزینس ما توی این بیزینس وقتی که بخوایم وارد بشیم یک قراردادی بین ما امضا میشه، بین ما و کمپانی مادر، و این قرارداد باید بر اساس یک کارت معتبر شناسایی باشه، حالا کارت اقامت، پاسپورت، گواهینامه، بر اساس این صادر میشه. و شما هیچ وقت توی سیستم های هرمی نمیبینین که جایی بگن که آفیس ما اینجاست میتونین بهش مراجعه بکنین، در صورتی که این شرکت توی قاره های مختلف، کشورهای مختلف شعبات و نمایندگی های مختلفی داره. مثلا من میتونم به جرئت و به صحت و درستی بگم که نماینده‌ای که اروپا رو سرویس میده در دوسلدورف هستش و شما میتونین به اونجا مراجعه بکنین، حتی میتونین باشون تماس بگیرین یا از نزدیک برین و اون نمایندگی رو ببینیم. مرحله بعدی که میخوام بگم که چرا ما هرمی نیستیم این هستش که توی سیستم های هرمی هیچ خدماتی ارائه نمیشه، ولی ما در اینجا آموزش علم دیجیتال مارکتینگ رو میدیم، کوچ و منتور داریم و کل سیستم آموزشی در اختیار کسی که وارد این سیستم میشه قرار میگیره. ما سیستم ادمنستریتیو سیستممون 24 ساعته کار میکنه و وقتی که یک عزیزی میخواد اطلاعات بیشتری از طرف ما به دست بیاره، حالا ممکنه هر ساعت از شبانه روز اقدام بکنه، براشون یک ایمیلی میره که فکر میکنن از طرف ما میره. این ایمیل انگلیسی از طرف ما هستش، ما اینو در سیستم ثبت کردیم و از طرف من پریناز میره، ولی واقعا این هوشمندی سیستم رو نشون میده که از طرف سیستم داره براشون میره. بعد حتی توی بیزینسی که ما هستیم ممکنه که افراد بعد از اولا اینو بگم که ببخشید اینو اول یه توضیح بدم که توی این بیزینس افراد میتونن که هیچ وقت توی سیستم هرمی افراد نمیتونن از کسی که بالای گروه هست، سر گروه هستش، حقوقشون بالاتر بره، ولی توی سیستم ما اینجوری هستش که توی بیزینس ما بستگی به تلاش داره. ممکنه که فرناز جونی که مثلا اگر 3 ماه اومده باشن وقتشون از آزادتره، وقت بیشتری دارن، پشتکار بیشتری دارن از منی که 1 سال اومدم جلوتر بزنم و حقوقشون درآمدشون کمیسیونشون بالاتر باشه.
و دیگه این که میتونن افرادی که توی بیزینس ما هستن این تسلط کافی رو فرناز جون نوعی مثلا اگر که داشته باشن میتونن بعد از یک مدتی، حالا 6 ماه، 1 سال، 3 ماه، خودشون از افراد بالاتر کوچ و منتورشون مستقل بکنن، جدا بکنن و کل کمیسیون خودشون دریافت بکنن که تو سیستم‌های هرمی اصلا اینطوری نیست و همه به افراد بالای گروه میره. و در نهایت اینه که ببخشید من یه چیز دیگه میخواستم بگم. و در سیستم های هرمی اگر که به هر دلیلی شما کار نکنین، فعالیتی نداشته باشین، افرادی رو وارد این سیستم نکنین، رنک داون میشین و میرین به مرحله پایین تر. ولی تو سیستم ما ممکنه که شما توی بیزینس ما شما به هر دلایل شخصی نتونین یه مدتی کار بکنین، 1 سال کار نکنین، 6 ماه کار نکنین، در همون لولی که بودین باقی میمونین و دوباره بعد از هر زمانی که بخواین میتونین برگردین به همون لول. و دیگه همین دیگه، فکر میکنم که تا جایی که من میدونم اشاره کردم. جان نه کامل اشاره کردید و خیلی جالبه که این هرمی و MLM چقدر شبیه هم بودن. مطالبی که شما دو تا عزیز مطرح کردید، فقط فکر کنم تنها نکته باقی موندهش این بود که هرمی کاملا غیر قانونیه، MLM قانونی هستش و ما یه جورایی میتونم بگم شبیه به MLM هستیم، به جز اون تفاوت‌های خیلی فاحشی که فرناز جون بهش اشاره کردن. فقط تنها چیزی که هستش، این تنها مسئله‌ای که برای ما داره اینه که ما به روش سنتی نیستیم، اون MLM سنتی نیستیم، یه جور MLM مدرن هستیم که رنک داون نمی‌کنیم، نیاز نداریم که حتما محصولاتی رو مثلا همونطور که فرناز جون گفتن تهیه کنیم، نمیدونم یه حد اقلی رو ماهیانه بخوایم اسپند بکنیم و مسائل این چنینی. سپاسگزارم از هر دو عزیز. بریم سراغ نینا خانم با فرانچایز. من فقط یه چیز دیگه میتونم اضافه بکنم. بیزینسی که ما داریم، دلیلی که میگیم کاملا قانونیه، وقتی که ما بخوایم این بیزینس رو شروع بکنیم باید خودمون رو رجیستر بکنیم و بابت درآمدهایی که داریم به اداره مالیات ما باید مالیات پرداخت بکنیم و این یکی از قانونی بودن ماها هستش. دقیقاً این واقعا صحیح هستش بر قانون بودن این قضیه، چون واقعا هر کس که میاد وارد این سیستم بشه ما اولین سوالی که ازشون می‌پرسیم اجازه کار دارید یا نه. شما برای هرمی نیاز به اجازه کار ندارید، ولی برای یه سیستم قانونی که قرارداد بسته بشه و مالیات پرداخته بشه شما باید حتما همونطور که فرمودید اجازه کار باشه که قانونی باشه. خب علی جان با شما بریم در مورد دراپ شیپینگ اگر توضیح بدین، کلمه‌ای که خیلی این روزا شنیده میشه، آمازون دراپ شیپینگ است. بله، سلام خدمت همه عزیزان، ممنون که ما رو همراهی میکنید. بحثی که این روزا همونجور که آسیه جان فرمودن خیلی خیلی داغ هست توی بازار فروش، مارکتینگ و آنلاین مارکتینگ، بحث دراپ شیپینگ هستش. کلا قصد دارم امروز در مورد دراپ شیپینگ تو چند جمله به صورت خلاصه و خیلی واضح صحبت کنم. چون شاید عزیزانی ما رو همراهی کنن که خب تو این مقوله ها زیاد اطلاعاتی نداشته باشن، با این اسامی زیاد برخورد نداشته باشن و گوششون آشنا نباشه. پس دوست دارم که واضح و مبرهن در موردشون توضیح بدم و صحبت کنم. دراپ شیپینگ به این صورت هست که شما با یک شرکت تولید کننده یک سری مواد، به طور مثال مواد آرایشی و بهداشتی، مثلا کرم ضد آفتاب، شما باشون صحبت میکنید که یک سری محصولات رو در اختیار شما با یک قیمت خاص قرار بدن و شما خب یک آنلاین شاپ رو باز میکنید توی فضای مجازی، توی اینستاگرام، در مورد محصولاتی که با کمپانی به توافق قیمتی رسیدید تبلیغات انجام میدید. یعنی توی دراپ شیپینگ شما فقط با فروش، تبلیغات محصول و محصول سر و کار دارید، هیچ چیز دیگه، هیچ آموزشی نداره، هیچ چیز دیگه ای در کار نیست. شما بازاریابی برای محصولات میکنید، محصولات میفروشید و خب در قبالش حالا کسب درآمد میکنید. حالا اگر که بخوایم بیشتر واردش بشیم و ببینیم این سیستم به چه صورت هست، دقیقاً این سیستم به این گونه کار میکنه که شما هیچ انبارداری ندارید، هیچ محصول فیزیکی از جای خرید نمی کنید، فقط یک قرارداد با شرکت تولید کننده دارید، حالا یا فروشگاه یا کمپانی مادر یا هر جای دیگه
بر سر یک قیمت ثابت. شما با یک قیمت ثابت با اون کمپانی به توافق میرسید و حالا توی فضای آنلاین شما میتونید اون رو 1 برابر، 2 برابر، 10 برابر بیشتر از اون قیمتی که با کمپانی توافق داشتید به فروش برسونید. خب طبیعتاً پول کمپانی پرداخت میشه بابت اون جنسی که خریدار شده و شما به توافق رسیدید و هر چیزی که اضافتر از فروش باشه، اضافتر از مبلغ اولیه باشه، طبیعتاً سود شما خواهد بود. توی این سیستم که ما داریم کار میکنیم و دراپ شیپینگ تفاوت‌های خیلی زیادی وجود داره. اهم از این که خب ما اینجا اول که داریم علم دیجیتال مارکتینگ رو به افراد آموزش میدیم. دوم این که ما توی فروش هیچ گونه محصولی هیچ مشارکتی نداریم. ما تو قسمت فروش محصولات کار نمی کنیم. درسته سیستم ما محصولات داره ولی فروش توی سیستم ما به صورت غیر مستقیم اتفاق میفته و توی اون قسمتی که ما کار میکنیم هیچ دخل و تصرفی نداره. ما توی قسمت تبلیغات داریم کار میکنیم و کسب درآمد میکنیم. از جمله تفاوت‌های دیگه‌ای که بیزنس ما و دراپ شیپینگ داره اینه که خب میتونم به این اشاره کنم که شما با مشتری‌ها سر و کار ندارید، شما تبلیغ محصولات انجام نمیدید و خب حالا درسته یک قرارداد این وسط با کمپانی مادر امضا میشه ولی که اون قرارداد بر سر فروش محصول نیستش. ما همونجور که گفتم بحث علم دیجیتال مارکتینگ رو به افراد آموزش میدیم. یعنی افراد میان و خب تبلیغات ما رو توی سراسر شبکه‌های مجازی میبینن و خب دقیقاً همون مسیری که ما طی کردیم طی میکنن. یک سری آموزش‌های لازم برای انجام دادن تبلیغات توی فضاهای مجازی توی پلتفرم‌های مختلف می‌بینن و این رو به دیگران آموزش میدن. ما هیچ محصولی نداریم و فروش هیچ محصولی رو انجام نمیدیم به صورت مستقیم. این بود تمام صحبت‌های من در مورد دراپ شیپینگ و تفاوتش با بیزنس ما. سعی کردم خیلی خلاصه و مفید باشه. خیلی عالی، خیلی عالی علی جان. همونطور که توضیح دادی توضیحات که کامل بود همه، که فکر میکنم برای عزیزان اگر بخوام یه مثالش رو بزنیم که یه مقدار تو ذهنشون واضح باشه، همون بحث آمازون هستش که فکر میکنم دراپ شیپینگه و شما وقتی که حالا با اون مکافاتایی که فکر میکنم هر کس تو آمازون دستی برده باشه احتمالاً داستان شنیدنی هستش. دراپ شیپینگ خیلی همچین پروسه بخشی نیست. دقیقاً همینطوره. فقط اون فرد توی فضای مجازی تبلیغات میکنه، سفارش رو میگیره، سفارش و آدرس رو به کمپانی مادر میفرسته، اونا خودشون تمام ارسال، تمام همه این چیزها رو انجام میدن و محصول به دست مشتری میرسه. میشه بگی دراپ شیپینگ تقریبا مثل به زبون فارسی خودمون دلالیه، مثل دلالی یه واسطه این واسطه میشه. واسطه رو داری که مشتری رو به کمپانی میرسونی، محصول رو به فروش میرسونی و این وسط یه کمیشن میگیری. این کمیشن علی جان خیلی نمیتونه با شما همونطور که فرمودید دست خودش هم برابر قیمت. بله، ولی خب چون بازار رقابتی هم هستش، خب شما مجبور هستی که اون حد سودت رو خیلی کنترل بکنی که با اون جنست رو تو حالا اون بازار موجود، حالا رو آنلاین شاپت اگر باشه، آمازون باشه، هر جایی باشه بتونی به فروش برسونی. فقط فکر می‌کنم تنها حسنش هم بحث انبارداری هستش که انبارداری وجود نداره، همونطور که ما هم انبارداری نداریم. مثلا رنگ محصولم نمی‌بینیم. این همین دراپ شیپینگ. یعنی گفتم این بیزینس ما همینطور که شباهت‌هایی به این مدل داره، یه تفاوتی هم داره ولی شباهت داره، ما منکر شباهت‌هاش نیستیم. خب بریم سراغ نینای عزیز. نینا جون برام از فرانچایز بگو لطفاً. فرانچایز من دوباره سلام میکنم به همگی اونایی که دارن لایومون رو نگاه میکنن. قراره امروز در مورد فرانچایز صحبت بکنم. خودم رفتم قبلش تحقیق کردم که مطمئن شم درست همه چی رو بیان میکنم. از صفر میخوام بگم. حالا میخوام بگم اصلا این فرانچایز از کجا اومده، کی اولین نفری بوده که این کار رو انجام داده. تو سال 1860 یه فردی بوده به اسم ایزاک سینگر که خیلی آدم معروفی هم هست. وقتی جلوتر بریم میفهمیم که شما هم میشناسینش. یه فردی بوده توی جنگ داخلی آمریکا. پس از اینکه جنگ تموم میشه خیلی فرد موفقی بوده توی کارش. یه خیاط بوده که تأسیسات و وسایل خیاطی میفروخته
که چرخ خیاطیش فوق‌العاده معروف هستش. بیشتر مامانامون با این چرخ خیاطی کردن و چرخ خیاطی سینگر فوق‌العاده معروف هم هستش. و اولین فردی بوده که به فکر راه اندازی شعبه و برنچ‌های مختلف میفته. چرا؟ چون تولید انبوهی داشته توی محصولاتش و میبینه که سقف فروشش دیگه بالاتر از یه حدی نمیره. بعد به این فکر میفته که خب من میتونم شعبه‌های مختلفی تو شهرهای مختلف آمریکا بزنم و اینطوری درآمدم رو ببرم بالاتر. و این فرانچایز از اونجا به وجود اومده و اولین نفری بوده که این شعبه‌های مختلف رو تو سر آدم‌های دیگه انداخته. حالا میخوایم بریم کاملتر در مورد فرانچایز صحبت کنیم که اصلا چیه، چه چیزی اتفاق میفته. برند معروف میاد یک قراردادی رو بین خودش و امتیازگیرنده، کسی که دوست داره اون برند رو داشته باشه و اونم فعالیت اون برند رو بگیره، امضا میشه بینشون و یه سری خدمات از طرف برند به خود اون امتیازگیرنده داده میشه، مثل اسرار تجاری، خود کمک ها، وسیله ها. مثلا من برندهای مختلفی رو مثال میزنم توی لباس، مثل H&M، مثل زارا، مثل مایکل کورس، اینا همه فرانچایز هستن. یا توی کمپانی‌های غذایی مثل مکدونالد، مثل استارباکس و اینجا مثل توی کانادا تیم هورتون هستش که اینا فرانچایزهای معروف توی دنیا هستن و اینا میان به افرادی که دوست دارن که یه بیزینس برای خودشون داشته باشن کمک میکنن و مواد و وسایل لازم رو در خدمت اون افراد قرار میدن و اون افراد میتونن به درآمد برسن. یکی از مزایای خوب فرانچایز داشتن اینه که خیلی تنها نیستی توی مسیر و اینکه اون کمپانی بهتون اون لوازم لازم رو بهتون میده که شروع بکنید. و وقتی که حتی توی یه سری از موارد هستش که کمپانی ها وقتی اون فرد به درآمد میرسه یک درصدی رو هم حتی از اون فرد میگیره که یا درآمدی هم خود اون فرد داشته باشه. من خیلی شنیدم که همه دوست دارن که یه فرانچایز یه برندی رو برای خودشون داشته باشن، از جمله خود من. وقتی که یه ذره سیوینگی جمع کردم اینجا به فکر این افتادم که برم برای خودم یه کافی شاپ باز بکنم. کلا من عشق داشتن یک کافی شاپ رو دارم و دوست دارم که برای خودم داشته باشم و از اونجا بود که فکر داشتن یه بیزینس به سرم خورد و رفتم تحقیق کردم، گفتم ببینم میتونم مثلا از پسش بر بیام و دیدم که واو خیلی قیمت‌های داشتن یه فرانچایز خیلی بالاه. مثلا کمترینش مال همین تیم هورتون بود، یه مغازه خیلی کوچیک $150,000 کانادا میخواست که شروع بکنی. استارباکس رو رفتم قیمت کردم میلیونی بود. نمیدونم برنده های دیگر هم رفتم نگاه کردم ولی خب دیدم نه اصلا با بودجه من الان امکان پذیر نیستش. و وقتی که با بیزینس خودمون آشنا شدم و در مورد سرمایه گذاریش و نحوه سرمایه گذاریش رفتم خوندم، گفتم واو چقدر خوبه، میتونم منم این کار رو انجام بدم. سرمایهش خیلی مناسب منه و یعنی مناسب همه است، یعنی انقدر پکیج های مختلف سرمایه گذاری داره برای هر فردی قابلیت اینو داره که سرمایه گذاری کنه و شروع بکنه. و همین یه سری تفاوت ها وجود داره بین فرانچایز های بزرگ و فرانچایز های کوچیک که کمپانی ما خیلی کمپانی بزرگه، تقریبا 50 سال قدمت، الان دیگه امسال میره توی 51 سال تأسیسش و واقعا به نظرم افراد میتونن حتما این رو در نظر بگیرن و امیدوارم که همه چی کامل توضیح داده باشم و تونسته باشم و پس فرانچایز رو به همه توضیح داده باشم. حالا اگه چیزی هم هست حتما دوستان اد کنم. خیلی عالی عزیزم، فکر کنم همه چیز رو کامل گفتید با تاریخچه. سپاسگزارم، عالی بود. دوستان عزیزم اگر چیزی لازم اضافه بکنید، در غیر این صورت من برم که راجع به افیلیت توضیح بدم. خیلی هم عالی. خب حالا که فهمیدیم MLM، هرمی، فرانچایز و دراپ شیپینگ چیه، یه کوچولو هم من میخوام راجع به
افیلیت براتون توضیح بدم. و در توضیح افیلیت اول باید بگم فردی که افیلیت میکنه نیاز هستش که تعداد زیادی فالوور داشته باشه، یه جورایی باید اینفلوئنسر باشه. حالا وقتی توضیح بدم متوجه میشین چرا. چون قضیه افیلیت خیلی شباهت به دراپ شیپینگ داره، یعنی شما مستقیما کالایی رو نمیبینید یا کالایی رو انبار نمیکنید، بلکه کالا از طریق اون کارخونه یا تولید کننده مستقیما ارسال میشه به دست مصرف کننده. ولی شما این وسط باید چه کار کنید؟ شما وقتی افیلیت میکنید باید حتما یه وبسایتی، یه پیجی، یه چنلی، یه جایی داشته باشید که توی اون یک سری مطالب آموزشی داشته باشید که بر اساس اون مطالب آموزشی شما یک تعداد فالوور دارید که یه تراستی بین شما اون فالوور وجود داره و اون فالوور بر اساس اون اعتمادی که بینتون وجود داره، اون وقتی به شما پیشنهاد یک کالا یا یک جنسی رو میده یا یک خدماتی رو میده، شما بر اساس اون ارتباط مؤثر بینتون بتونید فروش داشته باشید. به خاطر همینه که میگم باید اینفلوئنسر باشید، باید تعدادی خاصی فالوور داشته باشید، چیزی که تو بیزینس ما اصلا ضروری نیستش. حالا وقتی که مثلا حالا یه مثال خیلی ساده بخوام بزنم، فکر کنید که من حالا میخوام راجع به، یعنی رفتم فرانچایز یک مثلا کمپانی رو قبول کردم که کرم ضد آفتاب میفروشه و میخوام این رو تبلیغ کنم. خب من باید بیام حالا یا یک مقاله بنویسم توی سایتم بذارم، یا یه ویدیو درست کنم توی چنلم یا تو پیجم بذارم و بعد بیام از حالا مضرات تاثیر خورشید بر روی پوست و مثلا ایجاد سرطان بگم و بعد در ادامه توضیح بدم که تأثیری که ضد آفتاب، مصرف ضد آفتاب داره در اقدام پیشگیرانه برای مثلا ابتلا به سرطان، و بعد معرفی کنم بگم که حالا چند تا برند خوبه ضد آفتاب رو من اینجا بهتون معرفی میکنم و بعد تو این برندایی که معرفی میکنم اینجا لینک افیلیت خودم رو میذارم و هر کس که میاد تو پیج من یا تو ویدیوی من و نگاه میکنه، حالا ویدیو باشه پایین ویدیو لینکش رو میذارم، عذرخواهی میکنم، وقتی نگاه میکنه اون مطلب رو میخونه با توجه به اون تراستی که به من داره، وقتی رو اون لینک کلیک میکنه که بره ببینه این محصولی که من معرفی کردم چی بوده، یه خریدی اگر اتفاق بیفته من یه پورسانتی بابت اون دریافت میکنم. پس مسئله افیلیت کلا به این صورت هستش، یه چیزی شبیه به دراپ شیپینگ، فقط با این فرق که همونطور که علی جان گفتن تو دراپ شیپینگ فقط ما تبلیغ میکنیم و اصلا نیاز نیستش یه ارتباط بر پایه اعتمادی وجود داشته باشه، حالا شاید یه تعداد ریویو موثر باشه، ولی تو افیلیت کاملا بر اساس اون تاثیر مستقیم بین حالا مصرف کننده و شما به عنوان حالا همونطور که علی جان گفتن یه دلال این وسط، تقریبا یک عامل، یک واسطه این وسط هستید. خب حالا چی دیگه وجود داره تو این قضیه؟ باز مثل همون بحث دراپ شیپینگ، افیلیت ها قیمت‌های متفاوتی دارن. یعنی اگر من نوعی وقتی میخوام بیام یه خرید بکنم، اگر که اون تراست وجود داشته باشه به اون شخصی که داره این کالا رو من معرفی میکنه یا خدمات معرفی میکنه، و من اون لینک کلیک میکنم خرید انجام میدم. در غیر صورت اگر من تصادفی وارد یه ویلاگ شدم، یه نمیدونم سایتی شدم، یه بلاگی شدم، از روی اون ویلاگ یا بلاگ میخوام خرید بکنم، باید برم جای دیگه مقایسه کنم، چون ممکنه اون لینک من رو ببره جایی که اون قیمتی باشه که من نخوام. در صورتی که تو بیزینسی که ما انجام میدیم، خب این مسئله دیگه به صورت کامل قابل حله. یعنی شما از هر جای دنیا از دست من خرید کنید یا برید جلوی در همون کمپانی دوسالدورفی که پریناز جون گفتن یا برید ژاپن خرید بکنید، قیمت کار یکیه، هیچ فرقی نمیکنه. خب این یه آرامش خیالی ایجاد میکنه هم برای مصرف کننده هم برای من فروشنده یا حالا واسطین. چرا؟ چون دیگه خیال من راحتی که قرار نیست همکار من اینو ارزون تر بده و من این نگرانی و استرس رو داشته باشم اگر منم ارزون ندم بعد جنس من رو دستم میمونه. چون مسئله اینجا کاملا برطرف میشه. یه مسئله ای که هستش اینجا، ما کالا رو باز همونطور که همه عزیزان اشاره کردن اصلا پروموت نمی‌کنیم، ولی تو افیلیت کالا مستقیما پروموت میشه. شما باید از مزایای کالا بگید. چیزی که ما اینجا پروموت میکنیم منافع این بیزینسی هستش، بیزینس مدلی هستش که داریم انجام میدیم. همونطور که فرناز جون گفتن این بیزینس مدلی که ثبت اختراع شده و در مورد کامیشن های بالاش صحبت میکنیم، چیزی که توی افیلیت کمتر اتفاق میفته. ما اصطلاحاً میگیم لوشن پوشن نمیفروشیم، چیزی که تو افیلیت هستش. تو افیلیت شما اصولاً اون کالایی که میفروشین، خدماتی که میفروشید، یه درصد جزئی شما از روش گیرتون میاد، ولی کامیشن هایی که ما روی این محصولاتی که توی این سیستم بیزینسی رد و بدل میشه از طریق ما فروخته نمیشه، ولی قطعاً محصولی وجود داره چون قانونی هستش. همونطور که پریناز جون گفتن MLM نیست، ببخشید هرمی نیستش، محصول داره و این محصولی که فروخته میشه از بابتش کامیشن های خیلی عالی به ما دریافت میشه. کامیشن هایی که تقریبا میتونم بگم تو بیشتر محصولاتش، تو محصولات عمدهش از 3 رقمی شروع میشه. 3 و 4 رقم محصول شما میتونید یه محصول فروش میده کامیشن داشت بگیرید تو ابتدای کار و هرچی شما پیشرفت میکنید به مدارج بالاتری میرسید، به خدا نزدیکتر میشید، خب به تبع کامیشن هاتون هم بالاتر میره.
و فکر میکنم همین این مسائل بود که من میخواستم بگم. حالا با توجه به جمع‌بندی کلی که ما گفتیم از دراپ شیپینگ و افیلییت و MLM و هرمی و اینا که ما به همه اینا شبیه هستیم ولی هیچ کدوم اینا نیستیم، ما چه کار میکنیم؟ ما در اصل اسم خیلی با کلاسی داریم به اسم آنترپرنور و آنترپرنور یعنی کارآفرین. حالا بعضی میشن مامپرنور، بعضیا میشن ترافلپرنور و اینا. حالا یعنی چی؟ مامپرنور کسی هستش که به عنوان یه مادر بیزنس خودش رو از خونه راه اندازی میکنه. فکر میکنم حداقل 3 نفر 4 نفر، حالا من وضعیت نینا جون رو میدونم، وضعیت دورنا جون نمیدونم، تو اینجا حداقل 3 نفر ما این وضعیت، ما مامپرنور هستیم. ما از کنار بچه‌هامون توی خونه داریم درآمدزایی می‌کنیم. افرادی هستن که ترافلپرنور هستن، یعنی اینا بیزینسشون این بیزینس مدلش طوریه که بنده به مکان خاصی نیستش. این باعث میشه که افراد بتونن سفر بکنن. همونطور که ما توی این بیزینس داریم افرادی رو که با آرزوی سفر کردن و آزادی وارد این بیزینس شدن و بعد الان دارن دور دنیا رو میگردن و بیزینس خودشون رو ران میکنن و هر جا که میرن درآمد دارن، که به نظر من خیلی عالی هستش. و باز یک مسئله مهم دیگه که اینجا وجود داره، همونطور که علی جان گفتن، تو بحث دراپ شیپینگ هست و همینطور تو بحث افیلییت هستش. ما چیزی به اسم دلالی رو اینجا انجام نمیدیم. چرا؟ چون همونطور که گفتم محصول چه از ما بخرید چه از کمپانی بخرید همون قیمت هستش. ما آموزش رو انجام میدیم و بین خودمون باشه خیلی با کلاس تره. یعنی کاری که ما انجام میدیم این هستش که علم دیجیتال مارکتینگ رو آموزش میدیم. هیچ کدوم این مدل هایی که صحبت کردیم آموزش خیلی خاصی درگیرش نبود، به غیر از افیلیت که بله آموزشی داره که حالا میگم یه مقاله‌ای باید بنویسی یا ویدیویی درست کنی آموزشی باشه، ولی ما اینجا داریم یک مهارت بروز رو آموزش میدیم و این به نظر من خیلی با ارزش هستش. نمیخوایم لایو رو خیلی طولانی کنیم، 30 دقیقه رو بچه‌ها رد کردیم. اگر چیزی رو من جا انداختم یا دوست دارید اضافه کنید، در غیر صورت دورنا جون زحمت کال تو اکشن رو بکشن. من یک کوچولو اضافه کنم، همون جوری که شما فرمودید توی بحث افیلیت، اگر که شما اینفلوئنسر باشید، هرچی که شناخته تر باشید توی فضای آنلاین توی جامعه و خب سرشناستر باشید، طبیعتا فروش بیشتری میتونید داشته باشید. و یکی از کارهایی که معمولا اینفلوئنسرها در زمینه افیلیت انجام میدن، اون محصولاتی رو که میفروشن میارن و توی ویدیوها خودشون استفاده میکنن. به طور مثلا همونجوری لوازم آرایشی، بهداشتی، کرم، نمیدونم مثلا رژ لب، فلان چیز میارن، خودشون روبروی دوربین روی پوست خودشون امتحان میکنن، یا اگر وسایل دیگه هست میارن جلوی دوربین امتحان میکنن، تستش میکنن، به مردم نشون میدن. در صورتی که توی بیزنس ما همچین چیزی وجود نداره. ما اینفلوئنسر نیستیم، تعداد فالوورامون و یا سرشناس بودنمون هیچ ربطی به درآمدمون نداره. دقیقاً همینطور. دورنا جون بفرمایید عزیزم. خیلی هم خوب. منم به نوبه خودم سلام میکنم به همه دوستان. توضیحات بچه‌ها خیلی عالی بود. مرسی آسیه جون، علی جون، کرینا جون و نینا جون و در نهایت فرناز جون، خیلی عالی و کامل توضیح دادید. دوستان اگه دوست دارید در مورد این بیزینس بیشتر بدونید، کافیه که اسم و ایمیلتون رو واسه ما ارسال کنید یا بایو پیجمون مراجعه کنید. وبسایت هممون اونجا هست، میتونید توی وبسایتمون ثبت نام انجام بدید و وارد این دنیای مدرن روز بشید و از تکنولوژی عقب نمونید. امیدوارم که بهترین تصمیم زندگیتون رو بگیرید و اسمارت فکر کنید توی زندگیتون. عالی، خیلی عالی. سپاس از نگاه پرمهر همتون. ممنون از عزیزانی که اینجا جمع شدن. غروب جمعه‌ای، حالا بگذاریم کانادا هنوز ظهره. اروپا. امیدوارم که شما باقی روزتون رو به خوشی بگذرونید. مواظب خودتون خوبیاتون باشید. ممنون عزیز. خدا نگهدار. خدا نگهدار. ممنون از همه عزیزانی هم که در کنار ما بودن. واقعا اینستاگرام، دوستان عزیز، همکاران عزیز،